به چه صورت میتونه باشه؟ همینه، سازوکار همینه. من حالا این رو پاک میکنم، ویدیو رو اسمش رو عوض میکنم، مثلا میذارم ویدیو، خب نمیشه میذارم ویدیو و فایل دیگه فرق نمیکنه. میام اینجا مقدار رو میذارم ویدیو و اینم میذارم دیگه مقدار ویدیو و در واقع میام اینجا اکون رو بردام میکنم مقدار ویدیو رو بریم این بر و دیگه این ایمیج نباشه، این هم میکنیم ویدیو این هم باشه ویدیو این هم باشه ویدیو. خب بریم اینجا یه رفرش کوچولو، یه سری ویدیوی ترکی دارم توی صفحه مثلا ایشون. خب سابمیت رو که میزنیم میاد میگه که نیمش هستش مثلا ایشون mp4، تایپش ویدیو mp4، تمپ نیمش رفت تو اینجا قرار گرفت، ارورش و حالا در واقع سایزش هم ایشونه 15 مگه اگه اشتباه نکنم 15.5 مگ. خب حالا میتونید در واقع برای شرط بزنید. بریم دقیقاً همین مقادیری که اینجا قرار گرفت رو قرار بدیم، با این تفاوت که ایمیجز نیست و یه دونه فرمولی بزنیم براش به نام ویدیو، همین سادگی. میام اینجا برمیگردیم میگیم که ویدیو نیم رو ما بده، میگیم که ببین ویدیو تو آرایی داری به نام نیم، اوکی اکو ویدیو نیم رو به من بده. میام اینجا الان ویدیو نیم رو به من برمیگرده، ببینید برگرد. خب این برداشتش رو هم دیگه بلدیم دیگه، این زیاد چیز سخت نیست. و بعد میگم یه دایرکتوری برات درست میکنم، دایرکتوری یا مسیر درست میکنم، اسمش هست ویدیوز باید میذاشم، ویدیو گذاشتن اشکال نداره و کارکرد بکنیم با ویدیو نیم دایرکتوری و دایرکتوری نوشتیم. خب فایل تایپ هم داره این دیگه، بنده خدا بالاخره باید چکش بکنم. میگیم پس مقدار دایرکتوری و مقدار پس اکستنشن، اینا حتما حروف بزرگ نیست. پس اکستنشن ایف ما mp4 میخوایم، مثلا یوتیوب و آپارات اینا وقتی mp4 هم ما mp4 کار میکنیم، میگیم که فایل تایپ مخالف mp4 باشه، بیاد اون آپلودی که اونجا گذاشتیم آپلود رو بیا بکن فالس، یا حالا ایف هم میذاریم مثلا ویدیو سایز بزرگتر از 2 3 4 به این صورت و آپلود مساوی با فالس، و در نتیجه ایف اگر آپلود مساوی با ترو نو آپلود فایل مقدار دلار ویدیو تمپ نیم و مقدار دایرکتوری. در واقع اومدم چیکار کردم، گفتم مقدارش رو عوض کن و به این شکل انجامش بده. خب ویدیو بود دیگه، این داره یه اروری میگیره برام. آها ببخش من اومدم تو این گذاشتمش، اشتباه کردم، به این شکل اومدم تو آرای قرار بودم حواسم نبود. خب در واقع دارم میگم که ویدیو تمپ رو با مقدار دایرکتوری عوض کنم. میام اینجا رفرش، یه چند ثانیه طول میکشه تا این مقدار در واقع بیاد اینجا قرار بگیره. الان این mp4 اینجا اومد قرار گرفت، میخوام دیگه بازش کنم برات. حالا میتونیم کدای گریش در واقع کدایی که داره رو ببینیم اینجا، من چیزی ندارم رانش بکنم. خب حالا اگه بخوای رانش بکنیم میتونیم از تگ در واقع بیایم اینجا ویدیو، حالا ویدیو بزنیم و سورس، بیاید در واقع ویدیو و مقدار آنکا این رو بزنیم و ویدثش رو مثلا بگیم 500 پیکسل، هیتش رو هم 400 پیکسل بزنیم و مثلا کنترلزش رو هم به این شکل و همین. حالا در واقع اجرا هم بشه. بیام اینجا رفرش بکنم، در واقع بیام حالا رفرش هم بکنم، این
حالا این مقدار اومد اجرا شده، به این شکل در واقع اومدم تونستم اجراش کنم. یا آهنگ شاد ترکیه‌ای به این صورت. پس اومد کارش رو درست انجام داد. خب برگردیم دوباره. حالا یه دونه ویدیو دیگه هم بذارم، در واقع میتونم ایشون رو بذارم، سابمیت رو بزنم، اومدش این ور. نه بذارم. آها میبینید به خاطر این هستش که من این رو دارم در واقع قرار میدم. خب کپی این طول میکشه تا کپی بشه، یا اینکه بیشتر از 20 مگ بوده. این رو بذاریم من بکنمش 50 مگ، احتمال داره. رفرشش بکنیم، بذاریم آلت اینتر من بزنم. آره ببینید 20 بیشتر از 20 مگ. ببینید اوکی میذارم، سابمیت رو میزنم. الان ببینید این در واقع مقدار هم اومدش. بزنیم الان رفرش بکنیم، این مقدار جدید رو در واقع میاد میخوره به این شکل، به این صورت. خب در واقع تونستم اطلاعات رو ببرم. آیا میتونیم در واقع شبیه قبلی هم اجراش بکنیم؟ آره بیاید یه تایمی رو هم اینجا قرار بدید که اگه بخواد در واقع اینجا، اگر حالا مثلا بیاد این رو قرار بدیم اینجا، حالا میبینید که در واقع اومد اینجا چیکار کردش، این رو به این صورت قرارش داد. به همین راحتی الان فیلمش میبینید عوض میشه. خب به این شکل این هم فاین. حالا فانی هم بود دیگه، یه دو سه تا شروع هم زدید دیدید. خب به این شکل در واقع تونستیم اطلاعات رو قرار بدیم. حالا ویدیو هم به همین شکل، ویدیو هم همینه، حالا دیگه MP3 هم همینه، PDF هم همینه، پس بندش عوض میشه، همین به همین سادگی. بقیه‌اش رو هم به همین قشنگی میتونید قرار بدید.